بله سلام شاگرد عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین، هفته خوش، هفته را به خوبی شروع کنین و سر حال باشین. بازم ما آمدم که یک هفتگک نو میبینیم که در این هفته چی گپاست. تیما موضوع را میگه، موضوعش اتهند است. مثل هفته گذشته موضوع خریداری است. میریم میبینیم که دیگه چی گپاست. خب این هلتی دست ببخشیم. اینجا همو گپ است، موضوع است خریداری. هفته 42 وکا 42 هفته 42. اینجا نامکایتان نوشته میکنین. اینجا QR کد است که درسای روزمره ما و لیسا موجود است، میتونین برین و بخوانین. هر روز گوش کنین و درسای ما میلک خونه که نمیالام گوش میکنین ده اینجا موجود است. میریم میبینیم اینجا چیه. پاس اینجا مو حروف است. اینجا چی است؟ کانسونانت، حروف بیس صدا ده اینجا است. اینجا QR کد داره، دانه دانه برتان میخونه. این هر هفته شما کوشش میکنین که گوش کنین. هر هفته کوشش میکنین این 10 دقیقه گوش کنین. خب اینجا یک چیز را لیسا بر ما گفت که برتان تشریح کنم. او چیز ایسته که گفته که هر وقت حروف بی صدایی که رنگای سرخ داره یعنی نرم تلفظ میشه، اونو حروف پیش از کو یا پیش از کدام حرف بعد از کدام حرف بیایه او شی خوانده میشه، مثل شور یا هم شر، مثلا شی انت خوانده میشه. درست است؟ این چیز متوجه باشین. بازم یک تکرار میکنم، هر وقت که حروف صدادار بعد از حروف بی صدا بیایه، اکثرا یعنی 100% نیست، اکثرا او حرف اول آوازش تغییر میکنه، آواز از او هم نرم میشه. چه قسم تلفظ میشه؟ یعنی اصلا ای باید کر تلفظ شه، ولی کر تلفظ نمیشه، در عوضش شر تلفظ میشه. و اینجا مثلا اصلا باید تلفظش دیگر رقم باشه ولی تلفظش میشه شر. این چیزا متوجه باشین. خب اینجا رنگ است برتان داده شده. این رنگ ها رو میارین در زیرش نوشته میکنین که کدام رنگ کدام است. رنگ ها رو تمرین قبلیم دارین ازش. خب این رو فکر کنم که قیچی میکنین. این کارتک است که همیشه در دسکاولتان میگردانین. قیچی میکنین، یک رویش امو رنگ است، در پشتش نوشته است که این رنگ کدام رنگ است. نه گل زرد میگه. این قیچی میکنین، در دسکاولتان سر دست نگاه میکنین، هر دقیقه تکرارش میکنین. اینجا از اورت لیسته یعنی لیست از لغت ها. از کدام هفته است؟ از وکا 42 هفته 42. QR کد داره. این کلش برتان میخونه ولی من هم یک بار برتان ترجمهش میکنم. بلو آبیز، گرن سبز، رد سرخ، گل زرد، ویت سفید، سوارت سیاه، برون نسواری، گرو فولادی، روسا گلابی. فری خود رنگ میگه، فری رنگ. ریا لیلام، ما شما لیلام میگیم برای. بیت تبدیل کردن. رد حق داشتن. بیت تسرت حق تبدیلی. اوپت شاپ یعنی که ببری کالا رو بخری خوشت نبیه، ببینی که
مثلا بدلت نیست، پس ببری در مقابلش پیسه بگیری، پس پیسه تا بگیری. او را میگه open shop. کالا را میگیری ولی به ذوقت نمی باشه، کدام چیزش خوش نمی، بعد از یک روز دو روز پس میبری در مقابلش پس پیسه تا میگیری. او را میگه open shop، یعنی خریداری باز. اصلا تو مانا میده ولی مقصدشون این چیز است. ات کفیتو، یک دانه کفیتو، توتال مجموعاً دو چیز سه چیز که میخری مجموعش چقدر میشه یا توتالش چقدر میشه. اردو مدلم عضو، میگه که یک مغازه مثلا خوشت میاد، در اون مغازه هر وقت تو کالا میخری، باز خوب است که در اونجا چی شوی؟ مدلم شوی. وقتی که مدلم اونجا میشی باز یگان چیزا را بر ارزانتر حساب میکنه، یگان چی میگه، یگان کردیت بر روان میکنه، یگان دفعه ارزانی را تنها با مو کسایی که مدلمش هست میکنه. مدلم یعنی عضو یک دکان یا مغازه شدن. وقتی که عضوش میشین پرشوننبرتانه میگیره، باز یا یگان دفعه یگان کارتک میدیدن یا مو پرشوننبرتانه میش میخواه و در مقابل شما میتونید سودا بخرید. ات کنتو یک کنتوی بانکی. هر کس اینجا دستی بیدن یک کنتو داره که دو پیسه میایه و از امو کنتوی خود پیسه را مصرف میکنه. سویش فرستادن پیسه. خب میریم میبینیم سویش فرستادن پیسه را میگه. یک طریق نو است برای فرستادن پیسه. خب کار خانگی اصلی دان از این قسمت شروع میشه. måndagen den 12 oktober. گفته dra ett streck från ordet till rätt bild. یعنی که یک خط کش کنین از لغت درست و تصویر درست. اینجا تصویر میبینین، فری کدام میگم میبرین یک خط بر از او کش میکنین. اینجا هممون گپ است. گفته dra ett streck från ordet till rätt bild. خط کش کنین از لغت صحیح و تصویر درست. اینجا میبینیم چی است؟ این هم måndagen den 12 oktober است. درباره رنگ است. اینجا مثلا خود رنگ فری میگه بلو، آبی. تو پیشتر براتون ترجمه کردم، دیگه ضرورت به ترجمه نیست، باز رنگا رو تکرار میکنیم. اینجا هستم måndagen den 12 oktober. این هم همون لغت‌های قبلی است، باید تکرارش کنیم. اینجا دیکتامن است، املاست. اینجا QR کد گوش میکنین و در اینجا دانه دانه نوشته میکنین هر چیزی را که در اینجا میگه. اینجا سه شنبه. خب کارخانگی دوشنبه تان خلاص شد. اینمی آخری بخش از دلتید بود. میریم سر کارخانگی های هلتید. میبینیم هفته نو است. در هلتید هم موضوع از اون اتهنل است، خریداری. هفته 42 و کارخانگی هلتید است. اینجا نامکایتان رو نوشته میکنیم. میریم گفته که لیسنا پو فریرنا. اینجا گفته که ایره میزنین در موبایلتان درباره رنگاست گوش میکنین، امو تکسته گوش میکنین. بعد از او رنگا رو براتون اینجا خوب سعی تکرار میکنه، صرف گوش میکنین. و اینجا درباره لباس است فکر کنم. اینجا QR کد میزنین و درباره لباس و رنگا شاید که تان گپ بزنه. این هم کارخانگی امروز است. یک دانه تکست است درباره داوید شوپر نیا کلادر. داوید خریداری میکنه لباس های جدید. اینجا QR کد دارم.
میبینیم داوید اوکر تیل موبیلیا. داوید رانندگی میکنه یا سواری میکنه تا کجا؟ موبیلیا. هان شپر ان گروموسه. او میخره یک تا کلاه فولادی، انسفرد هالستوک و یک دستمال گردن سیاه و ات پار گرو ونتر و یک جور دستکشای فولادی. Det kostar 450 kronor totalt och det är öppet shop. میگه که خود امی قیمت داره چند چیز را که میخره که هسته که یکیش کلاه و دستمال گردن و دستکشا کلش میشه 450 کرون. مجموعش میشه 450 کرون و این اوپت شاپ داره، یعنی اگر ده یک روز دو روز یا چند روزی را خوشش نمیه ایره پس میاره در مقابلش پول خوده به دست میاره. داوید شپر نی یکه. داوید خریداری میکنه یک تا کرتی نو. اکسو همچنان میگه که داوید یک کرتی نو همچنان خریداری میکنه. دن ارگرن و رنگش از سبز. یکن پوریه و می کرتی ده لیلام است، یعنی قیمتش پایین آمده. داوید هار بیتسرت من این ده اوپت شاپ پو یکن. چونی کرتی را گفت که ده لیلام است، از او خاطر میگه که داوید حق از ایره داره که ایره امی کرتی که ده لیلام بوده ایره تبدیل کنه، ولی حق دوباره گرفتن پیسه را نداره. یعنی اکثرا چیزایی که ده لیلام می باشه او چیزا حق دوباره پیسه گرفتن نداری، صرف حق تبدیلی داری. یکن کوستر 800 کرونر. خودمی کرتی قیمت داره 800 کرون. کارخانگیتان هم قبول خدا کنه فهمیده باشین. بازم اگه بر شما کدام سوال پیدا میشه شما میتونین کتمه به تماس یا کتلیسه به تماس شوین. روز خوب داشته باشین. خدا حافظتون.